امشب در 24 حکومت ایران هدف بعدی نتانیاهو. خبرگزاری رویترز میگه حالا همه حواس اسرائیل به جمهوری اسلامیه. سفر رسمی دیپلمات‌های آمریکایی به دمشق بعد از 12 سال. واشنگتن میخواد در شکل‌گیری آینده سوریه نقش داشته باشه. انتقاد از نقش ایلان ماسک با پیچیده شدن روند تصویب بودجه دولت آمریکا. ترامپ جمهوری خواهان مخالف کنگره رو تهدید کرد. و افزایش نگرانی جمهوری اسلامی از ناتوانی در فیلترینگ استارلینک. به گزارش فوربس بازار سیاه این سرویس اینترنت ماهواره‌ای در ایران رونق پیدا کرده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رویترز در گزارشی نوشته هدف بعدی نتانیاهو بعد از شکست حماس و حزب الله احتمالاً ایرانه. رویترز به نقل از کارشناسان نوشته نتانیاهو آماده است تا بلندپروازی‌های ایران و برنامه موشکی این کشور رو به صفر برسونه و تهدیدها علیه اسرائیل رو خنثی کنه. بعضی تحلیلگران به رویترز گفتن الان دیگه چیزی مانع حمله آمریکا و اسرائیل نیست و برای همین مقامات جمهوری اسلامی برای جلوگیری از رویارویی نظامی مایل به سازش. خبرنگارمون سمیرا قرایی از واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، بیشتر از اینکه اطلاعات باشه تحلیل هست طبیعتاً این گزارش، اما تحلیلیه که کم و بیش خیلی از کسانی که منطقه و ایران رو دارن دنبال میکنن سرش متفق النظرن. همینطوره. گزارشی که رویترز منتشر کرده بیشتر از اون که بخواد یک جزئیات خبری داشته باشه، در واقع یک تحلیل هست از قول مقام‌های مختلفی که تحلیلگران مختلفی که حالا در اندیشکده‌ها کار میکنند. اما خب به هر حال داریم به پایان 2024 میرسیم و نگاه کرده رویترز به 2025 و اینکه این یک سال سرنوشت ساز خواهد بود برای آقای نتانیاهو و برای جمهوری اسلامی، برای هر دو کشور. رویترز داره میگه که سال 2025 سالی تعیین کننده خواهد بود که به حساب و کتاب‌های خودشون باید نگاه بکنن، باید رسیدگی بکنند. اون چیزی که در رابطه با جمهوری اسلامی در این گزارش رویترز قید شده بحث هسته‌ای است و اینکه الان در شرایطی که آقای نتانیاهو قرار گرفته با اقداماتی که علیه حزب الله و حماس انجام دادند، با زدن سر این گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی، با تحولاتی که در سوریه ایجاد شده، اینکه سوریه به هر حال یک بستر بسیار مناسبی بود برای جمهوری اسلامی که بخواد از اونجا حمایت‌های بی‌دریغ خودش از حزب الله رو انجام بده، تحولاتی که اونجا رخ داد، الان این چشم آقای نتانیاهو مستقیم خیره شده به جمهوری اسلامی و مشخصا به برنامه موشکی و به برنامه هسته‌ای. یعنی در سال 2025 همین الان هنوز یک ماه حتی مونده، ما میتونیم به روشنی راجع به این صحبت بکنیم که مرکز توجه اسرائیل در شرایط فعلی جمهوری اسلامی است و مشخصا برنامه هسته‌ای و برنامه موشکی و برای این برنامه‌هاش هم حمایت آقای ترامپ و حمایت دولت ایالات متحده رو همراه با خود خواهد داشت. در این گزارش با تحلیلگرانی که صحبت کردند، اون تحلیلگران میگن که جمهوری اسلامی پیشتر نشون داده که اهل واقع گرایی است، یعنی اگر که احساس بکنه در شرایط سخت و خطیری قرار گرفته، تصمیمات عقلانی گرفته که منجر به سقوطش نشه، تهدیدی علیهش نباشه، اون شرایط سعی کرده که یک جوری کوتاه بیاد و کنار بکشه. باید دید که این بار هم آیا جمهوری اسلامی به ویژه از اون جاه طلبی های هسته‌ای خودش کوتاه خواهد آمد، کنار خواهد کشید یا نه، که اگر نه، اون چیزی که رویترز میگه اینه که بیشک این حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران انجام خواهد شد. با آقای ترامپ مجله تایم صحبت کرده بود، ازش راجع به گزینه نظامی پرسیده بودند، آقای ترامپ رد نکرده بود و به هر حال میدونیم که اسرائیل هم دهه هاست که بحث هسته‌ای ایران براش بسیار بحث مهمی هست و تهدید درجه یک علیه امنیت خودش بحث هسته‌ای ایران رو تلقی میکنه. پس با این اوصاف در وضعیتی که هستیم، با ضعیف شدن حماس و حزب الله، با از بین رفتن دولت اسد، الان نتانیاهو
متوجه جمهوری اسلامی است، خیره است به برنامه هسته‌ای ایران، برنامه موشک ایران. ایالات متحده هم پشتش هست و جمهوری اسلامی اگر عقب نشینی نکنه بیشک به تأسیسات هسته‌ایش حمله خواهد شد. اما آیا این حمله میتونه منجر به تغییر رژیم بشه، میتونه منجر به رفتن جمهوری اسلامی بشه یا نه؟ این چیزیه که این تحلیلگران در گفتگو با رویترز گفتن این چنین نیست. یعنی صرف حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران منجر به از میان رفتن جمهوری اسلامی نخواهد شد. حالا باید دید که نتانیاهو و ترامپ دنبال چه چیزی هستند. آیا صرفاً خاتمه پرونده هسته ایران که اون هم کار دشواری خواهد بود، به این خاطر که چندین و چند تأسیسات جمهوری اسلامی در دل زمین هسته‌ای داره، باید دید که اونها به دنبال چی هستند فردا. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی با ما. حسن هاشمیان تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن و نوید توبیان پژوهشگر ارشد ایران در پژوهشکده ممری از تل‌آویو هم به ما پیوستن. آقای هاشمیان، این گمان زنی هستش که الان ماهاست به خصوص بعد از 2 بار تنش مستقیم بین ایران و اسرائیل خیلی ها مطرح کردن، اما حرفایی که سفیر اسرائیل در سازمان ملل میزنه، دیروز هم با ما صحبت کرد، بهش اشاره کرد، حرفایی که نخست وزیر اسرائیل میزنه، شرایطی رو که در منطقه میبینیم، سقوط بشار اسد، همه اینها یک تصویری به ما داره میده که شاید 2025 یک رویارویی بزرگ بین ایران و اسرائیل صورت بگیره. بله درسته و احتمالش هم خیلی بالا رفته نسبت به گذشته. ببینید برای رژیم جمهوری اسلامی که الان تحلیلگران بر اون دست گذاشتن و تحلیل خودشون رو بر اساس این مسئله و رویترز رو نقل میکنه، 3 مسئله خیلی مهمیه. یکی اینکه رژیم جمهوری اسلامی در داخل ایران اصلا مشروعیت نداره و الان اگر یک انتخابات آزاد در ایران برگزار بشه، بیش از 90% مردم ایران به سیاست‌های داخلی و خارجی خامنه‌ای نخواهند گفت. مسئله دوم این که بعد از تحولات اخیری که ما در منطقه داریم می‌بینیم، هیچ متحدی برای جمهوری اسلامی باقی نمونده، نه در سطح کشور و نه در سطح نیابتی‌ها. سوریه از بین رفته و تقریبا همه نیابتی‌ها هم الان از بین رفته. حوثی‌هایی که باقی موندن، اینا بود و نبودشون فرق نمی‌کنه و در واقع فقط دردسرسازن برای جمهوری اسلامی هستن و هیچ کاری برای تغییر معادله هم نمیتونن انجام بدن. مسئله سوم، تجارب نظامی که ما بین اسرائیل و جمهوری اسلامی دیدیم که چقدر جمهوری اسلامی در برابر حملات اسرائیل ضعیفه و نمیتونه کاری بکنه و دیدیم حملات جمهوری اسلامی چقدر پوشالی و بی‌تأثیره و نتونست واقعا موازنه اساسی رو انجام بده. بنابراین اگر همه اینها رو جمع کنیم، این تحلیل هایی که الان ارائه میشه کاملا درسته و ممکنه ما در سال 2025 شاهد تحولات مهمی به خصوص در داخل ایران بشیم. آقای توبیان، میدونیم که آقای نتانیاهو هم بارها گفته که به گفته او سر اختاپوس در تهران هست. حرفای او رو وقتی دنبال میکنید، رویکرد دولتش رو میبینید، به خصوص توفیقاتی که روی زمین در جاهای مثل لبنان داشته، چقدر واقعا فکر میکنید که واقعا همونطوری که رویترز مدعی هست ممکن هدف بعدی او جمهوری اسلامی باشه؟ درود بر شما آقای فرهزاد، درود بر آقای هاشمی و بینندگان. امکان هر چیزی وجود داره. اگر جمهوری اسلامی حماقت رو به خرج بده و دوباره بخواد وعده صادق 3 رو همونطور که فدوی و حتی به احمد وحیدی دوباره تکرار کردن انجام بده، حتی قبل از این حمله هم اسرائیل یک حمله به جمهوری اسلامی بدهکاره، به خاطر اینکه به خاطر داشته باشیم که پس از تلاش بر هدف قرار دادن اقامتگاه نخست وزیر، کابینه دولت اسرائیل تصمیم گرفت که به این حمله واکنش شدیدی نشون خواهد داد، چرا که نخست وزیر، رئیس جمهور، اعضای پارلمان و قضات دیوان عالی نمادهای ملی کشور به حساب میان و آسیب به اونها در واقع به خدشه‌دار کردن حاکمیت ملی اسرائیل هست. وضعیت جمهوری اسلامی از روز به روز میشه گفت بغرنج‌تر میشه، قطعه های برق گسترده و اینکه الان جمهوری اسلامی در واقع روی یک اره نشسته. اگر بخواد اقدام بکنه ممکنه که با واکنش بسیار
سهمگین‌تر اسرائیل مواجه بشه. به خاطر داشته باشیم که الان جمهوری اسلامی دیگه تقریبا هیچ پدافند هوایی کارآمدی نداره. همه اون پدافندهای مطرح که اکثرا روسی بودن 300 منهدم شدن و اگر هم واکنش نشون نده صدای ارزشی‌های حکومت بلند میشه. دیدیم که همین الان حتی در شبکه‌های غیر رسمی حکومت، نه در تلویزیون‌ها، حامیان سرسخت دیگه صداشون در اومده که این چی بود که بر سر جمهوری اسلامی اومد و ممکنه که حتی کار به جای برسه که اسرائیل بلایی بر سر اونها بیاره که در تاریخ نوشته بشه. آقای هاشمیان، زدن چند هدف نظامی و پدافندهای جمهوری اسلامی، حالا هر چقدر که عملیات بزرگی بوده باشه، یک داستانه. تلاش برای ساقط کردن جمهوری اسلامی، یعنی ضربه اساسی به این حکومت، داستان دیگر. و اگر کار به اونجا بخواد بکشه، خب جمهوری اسلامی از روی استیصال هم که شده ممکنه از ابزارهای استفاده بکنه که تا الان استفاده نکرده، از جمله کشاندن آتش به کشورهای دیگر، از جمله بستن تنگه هرمز که بارها تهدید کردند. چقدر فکر میکنید که ایالات متحده و اسرائیل آماده همچین فضایی هستند؟ من فکر میکنم ساختار جمهوری اسلامی و به خصوص اون مدیریت میانی که در جمهوری اسلامی هست این فرصت رو به جمهوری اسلامی نخواهد داد که مثلا تنگه هرمز رو ببنده یا به کشورهای همسایه حمله کنند، چون که محاسبات این طبقه میانی و این مدیریت میانی من فکر میکنم بعد از جمهوری اسلامی، یعنی نگاهشون بعد از اون روزی است که نظام ولایت فقیه در ایران سقوط میکنه. شما نگاه کنید، یه ماه پیش کسی تصور نمیکرد که بشار اسد سقوط کنه، ولی بشار اسد الان سقوط کرد. اسکلت دفاعی رژیم بشار اسد پوسیده بود و در واقع مدیریت میانیش و اون فرماندهان میانی در واقع همین مشکلی که الان جمهوری اسلامی داره اونها هم داشتن و دیدیم که چه نتیجه‌ای داره. بنابراین من معتقدم که نیازی نیست که حملات خیلی گسترده علیه جمهوری اسلامی شکل بگیره. فقط یک عملیات شبیه اون چه که عملیات پیجری نامیده شد در لبنان، اون عملیات فقط صورت بگیره، رهبران و فرماندهان درجه یک جمهوری اسلامی رو هدف قرار بده، به اعتقاد من تا 80-90% احتمال تغییر در جمهوری اسلامی وجود داره. آقای توبیان، در همین گزارش رویترز حرف از این میزنه که جمهوری اسلامی زیر این فشارها ممکنه آماده یک مذاکره اساسی باشه. چقدر محتمل میبینید همچین چیزی رو؟ ببینید جناب فرهزاد، به باور من علی خامنه ای خیلی ترسوتر از این حرف هاست که بخواد چرخش اساسی در مواضعش ایجاد بکنه. شهامت روح الله خمینی رو نداره. هر کاری که میکنه حاضر نیست مسئولیت اون رو به عهده بگیره اگر نتایج این عمل بر وفق مرادش نباشه. دیدیم که برجام با نظارت کامل بیت رهبری امضا شد و بعد در فردای امضا صدای شکوه و ناله هم از بیت رهبری و هم از رسانه‌های نزدیک به بیت از جمله روزنامه کیهان بلند شد. در بقیه موارد آیت الله خامنه‌ای الان حتی حاضر نیست که شکست راهبردی خودش در سوریه رو بپذیره و بقیه رو متهم بکنه. به باور من همین فرمون رو پیش برن جمهوری اسلامی از درون فرو خواهد پاشید. ممنونم از هر دوی شما آقایون. حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن، و نوید توبیان، پژوهشگر ارشد ایران در پژوهشکده ممری از تل‌آویو. چند دیپلمات ارشد آمریکایی در سفری به دمشق با رهبران تحریر شام درباره انتقال قدرت در سوریه گفتگو کردند. این نخستین دیدار رسمی بین مقامات آمریکایی و حاکمان جدید سوریه است. به گفته وزارت خارجه آمریکا، اونها نظر شهروندان سوری درباره آینده این کشور و راههای حمایت واشنگتن از خواست مردم رو بررسی می‌کنند. هیئت آمریکایی همینطور پیگیر سرنوشت چند شهروند آمریکایی ناپدید شده در دوران حکومت بشار اسد هستند. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ماست. آقای معماریان، خیلی خوب، تحول بزرگی است که بعد از 12 سال آمریکایی‌ها دیپلمات فرستادن به دمشق و دیپلمات هاشون قراره با کسانی دیدار بکنن که همین الان هم در فهرست تروریستی آمریکان.
کاملا درست است. یک تحول بسیار بزرگ هست. مشخص هستش که وقتی که روسیه به هر حال سوریه رو ترک میکنه، جمهوری اسلامی سوریه رو ترک میکنه، ایالات متحده نظرش این هستش که باید از چنین شرایطی استفاده بکنه و بتونه که در تحولات داخل سوریه نقش مثبتی رو ایفا بکنه. اینکه نیروهای آمریکایی میان حمله میکنند در شمال سوریه و نیروهای اسلامگرا این داعش رو در واقع رهبرشون رو میکشن و در واقع کمکی هست به کسانی که الان در دمشق هستن و دولت انتقالی رو میخوان تشکیل بدن. و از طرف دیگه این خبر که در داخل سوریه این هیئت آمریکایی با رهبران جامعه مدنی و گروه‌های مختلف اقلیت دیدار کرده به نظر من بسیار مهم هست، چون شما تصورش رو بکنید که به هر حال با توجه به سابقه‌ای که این گروه داره و نوع نگاهی که به کشورهای غربی داشتن در طی سال گذشته و خود نگاه کشورهای غربی به این گروه و اینکه جزء گروه‌های تروریستی شمرده میشن، اینکه اجازه بدن که یک تیم آمریکایی وارد خاک سوریه بشه و بره با رهبران جامعه مدنی با گروه‌های اقلیت دیدار کنه، از آن خوش تحول مهمی هست. و اینکه ایالات متحده در واقع تاکید بکنه که یک دولت فراگیر مد نظرش هست و اینکه حقوق اقلیت‌ها باید بهش احترام گذاشته بشه و آمریکایی‌هایی که در سوریه در طی سال‌های گذشته ناپدید شدن بتونن که به هر حال سرنوشتشون رو معلوم بکنن. از این جهت به نظر من شاید 2-3 هفته پیش کسی تصورش نمی‌کرد که چنین پرسرعت این اتفاق رقم بخوره و اینکه این گروه حاکم بر سوریه الان در واقع تحریر شام بخواد که بره به سمتی که حتی اجازه بده که با آمریکا وارد خاک سوریه بشه، گفتگو داشته باشن سر مسائل مختلف و یک چنین نگاهی در واقع به غرب داشته باشه. آقای معماریان، طبیعتا سرپرست این گروه دیپلمات‌های آمریکایی که به دمشق رفتن خانم باربارا لیف هست که برای لحظاتی تصاویرش رو دیدیم. همین الان که با شما صحبت می‌کنم خانم باربارا لیف به همکارم مریم رحمتی در پاسخ به سوالش جوابی فرستاده. یکم طولانی است ولی میخونم، فکر می‌کنم مهمه که در موردش صحبت کنیم. خانم لیف درباره نقش جمهوری اسلامی ترکیه در آینده سوریه به مریم گفته که اگر بخوایم بر اساس شرایط امروز قضاوت کنم، ایران هیچ نقشی در آینده سوریه نخواهد داشت و نباید هم داشته باشه. صراحتاً بگم ایران طی دهه‌ها رفتار و حضوری بسیار استثماری و مخرب در سوریه داشته. در طول جنگ ایران نیروهای شبه نظامی خارجی، نیروهای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، مبارزان حزب الله و دیگران رو در سوریه مستقر کرده و واقعاً به مردم سوریه ظلم کرده و اونها رو به شدت مورد ستم قرار داده. بنابراین برای من دشوار تصور بکنم که ایران نقشی در آینده این کشور داشته باشه. چرا باید داشته باشه؟ چطور می‌بینید حرفاش رو؟ همین که آمریکا الان حضور در دمشق نشون دهنده این هستش که ایالات متحده نمیخواد که اجازه بده که جمهوری اسلامی به اشکال مختلف برگرده و بخواد که قدرت بگیره در سوریه. وقتی که آمریکا حضور داشته باشن قطعا فضای حضور نیروهای جمهوری اسلامی بسیار تنگتر خواهد شد. ببینید از نظر افکار عمومی هم در سوریه ما شاهد این نیستیم که یک رقابتی وجود داشته باشه که جمهوری اسلامی میخواد برگرده. من با شهروندان سوری صحبت میکردم، میگفتن که قبل از سال 2011 قبل از بهار عربی یک نگاه بسیار مثبتی وجود داشت نسبت به جمهوری اسلامی، به نسبت به ایران. فکر می‌کنن که به هر حال کشوری قدرتمندی است، زیبایی هست، نمیدونم میتونه که قابل الگو برداری هست و مواردی از این دست با توجه به شناختی که از دور داشتن. ولی اتفاقاتی که در سالهای بعدش رقم خورد و دخالت جمهوری اسلامی در کشتار غیر نظامیان و سرکوب مردم و سرکوب اعتراضات یک چهره بسیار بسیار منفوری رو ایجاد کرد از جمهوری اسلامی که حتی اگر دولت بعدی سوریه بخواد که یک روابط گسترده با جمهوری اسلامی داشته باشه، مردم سوریه در واقع در اون طرف نیستن، با اقبال مواجه نیست جمهوری اسلامی، اونجا بهش خوش آمد نمیگن. و از این جهت خب ایالات متحده مشخص هستش که این همه اتفاقات که افتاده اجازه نخواهند داد که به هر حال دوباره اون کریدور جمهوری ایران، عراق، سوریه، لبنان دوباره ایجاد بشه. مطمئن میخوام بشن که این کریدور کاملا قطع میشه
در سوریه و ایران به هیچ عنوان دیگه دسترسی نخواهد داشت به حزب الله و گروه‌های دیگه در اون سمت مرز سوریه. و از این جهت به نظر من مطمئن هستم که در طی ملاقاتایی که با تحریر شام داشتن و گروه‌های دیگه در دمشق حتما تضمین‌هایی بهشون خواهند داد که اونها رو قانع کنن که رفتن به سمت ایران گزینه مناسبی نیست و به هر حال گزینه‌های دیگه براشون بسیار با صرفه‌تر خواهد بود و برای مردم سوریه، برای توسعه سوریه، برای آینده سوریه بهتر خواهد بود. به نظر میسه که نقش ترکیه رو همه اذعان دارن که بسیار پررنگ هست در آینده سوریه. حتی در همین جواب به مریم رحمتی در بخشی هم خانم لیف به نقش ترکیه اشاره میکنه که 180 درجه متفاوت است در مقایسه با پاسخ او در مورد ایران. چطور میبینید نقشی که ترک‌ها دارن بازی میکنن؟ و یک موضوع بسیار پیچیده الان در سوریه طبیعتاً وضعیت کردها هست که میدونیم از یک طرف مورد حمایت آمریکایی‌ها بودن، از طرف دیگه الان این نگرانی وجود داره که ترکیه بخواد به اونها حمله بکنه. ببینید همونطور که شما گفتید مسئله بسیار مهمه و پیچیده‌ای هست، ولی حضور مؤثر ایالات متحده در سوریه و بازی کردن در معادلاتی که اونجا جریان داره به هر حال میتونه در تعادل بخشیدن به مواضع ترکیه هم نقش جدی داشته باشه. وقتی که ایالات متحده اونجا حضور داره و منافع داره، یک باری رو از دوش دولت در دمشق برخواهد داشت و با ترکیه دولت آنکارا وارد چانه زنی‌های خواهد شد که به هر حال بتونه به تعادل و توازن قوا برسه و در این حالی که ترکیه میتونه که اون منافع خودش رو تا حدی که امکان داره حفظ بکنه، در این حال ایالات متحده مطمئن میشه که هم روند بازگشت به هر حال یک ثبات به سوریه حالت عادی خودش رو طی میکنه، هم منافع ایالات متحده و اسرائیل که متحد اصلی آمریکا هست حفظ میشه. بنابراین حضور آمریکا از این جهت برای تعادل بخشیدن با اون چیزی که ترکیه میخواد و اردوغان میخواد در واقع میتونه که موثر باشه. چطور میبینید نگرانی هایی رو که در مورد رشد دوباره داعش وجود داره؟ الان گزارش هایی هستش که مثلا داعشی هایی که در زندان های به خصوص شمال سوریه هستن دارن فریاد میزنن در زندان ها که ما به زودی آزاد خواهیم شد. خب میدونیم بالاخره این گروه تحریر شام هم خیلی از نظر ایدئولوژیک دست کم در گذشته فاصله چندانی با داعش نداشته، حتی یک زمانی رهبرشون بالاخره زیر شاخه همون گروه بوده. این نگرانی ها چقدر جدی است که سوریه تبدیل بشه به مهدی برای رشد گروه های افراطی؟ نگرانی بسیار بسیار جدی هست. یعنی واقعا این روزهای خوش بعد از سقوط اسد رو مردم با نگرانی بسیار جدی دنبال میکنن، به خاطر اینکه سوریه کاملا از هم پاشیده، از نظر زیرساختهای اجتماعی، زیرساختهای سیاسی، اقتصادی واقعا از هم پاشیده هستش و گروه‌ها و افراد مختلفی در جاهای مختلف کشور ادعای خودشون دارن و علاوه بر یعنی از همه خطرناکترشون همین گروه‌های اسلامی هستش، آیساس هستش و اینها، و اون 8000 نفر زندانی که در شمال سوریه در جایی که به هر حال کردها هستن، اینها میتونن که خطر جدی باشه. مسئله اصلی همین هست برای دولت آینده دمشق که حضور آمریکا و حمایت آمریکا میتونه که به هر حال یک بخش عمده از این خطرات رو خنثی بکنه. به همین خاطر هستش که اگر ما میبینیم که دیپلمات‌های آمریکایی به دمشق میرن، با اصحاب جامعه مدنی صحبت میکنن، با گروه‌های مختلف صحبت میکنن، دلیلش نیاز جدی هستش که افرادی که در دمشق هستن، تحریر شام و گروه‌های دیگه، برای یک نیروی ثبات بخش و به تعادل رساننده مثل آمریکا به هر حال این همچین نیازی دارن و به همین خاطر هست به نظر من هم ایالات متحده، هم نیروهای دیگه، هم ترکیه و اسرائیل و خود دولت دمشق همه تمرکزشون روی این خواهند گذاشت که چنین گروهایی رو خنثی بکنن، تضعیفشون بکنن و اجازه ندن که در روند برقراری ثبات در سوریه بتونن که اختلال ایجاد بکنن. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. با ما یه بار دیگه هم تکرار میکنم، باربارا لیف، دستیار وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا که در رأس هیئت آمریکایی به دمشق رفته، در پاسخ به همکار مریم رحمتی گفته که نقش ایران در آینده سوریه وجود نخواهد داشت و گفته اگر بخوام بر اساس شرایط امروز قضاوت بکنم، ایران هیچ نقشی نخواهد داشت و نباید هم داشته باشه. در بخش دوم برنامه 24 امشب با خود مریم بیشتر در مورد گفتگوش با نماینده آمریکا صحبت میکنیم.
در آمریکا با پیچیده شدن روند تصویب بودجه و افزایش احتمال تعطیلی دولت، عده‌ای از اعضای کنگره از نقش ایلان ماسک در به وجود آمدن این بحران انتقاد کردند. پیشتر آقای ماسک از اعضای مجلس نمایندگان خواسته بود به جای طرحی که اواسط این هفته هر دو حزب بر سر اون توافق داشتن، طرح تازه‌ای تنظیم کنند. اما ده‌ها جمهوری‌خواه به همراه دموکرات‌ها برای رد طرح تازه حمایت دونالد ترامپ رو به چالش کشیدند. اگر تا نیمه شب امشب به وقت شرق آمریکا توافقی صورت نگیره، بعضی خدمات فدرال از ساعت اولیه فردا تعطیل میشه. We had many weeks of negotiation with the Republicans. We arrived at a bipartisan. ما هفته‌ها با جمهوری‌خواهان مذاکره کردیم. به یک توافق قانونی دو حزبی رسیده بودیم. دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان سنا، دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان مجلس و همه موافق بودند، اما توافق بعداً توسط ایلان ماسک که ظاهراً به چهارمین شاخه دولت تبدیل شده از بین رفت. دموکرات‌ها سعی می‌کنند بفهمند چطور می‌تونیم منافع ملی رو از آشفتگی جدیداً بهمون تحمیل شده نجات بدیم. رهبر ما حکیم جفریز قراره با چه کسی مذاکره کنه؟ با مایک جانسون رئیس مجلس، دونالد ترامپ یا ایلان ماسک یا شخص دیگه؟ خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیو ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، زمان زیادی باقی نمونده، تقریباً 10-12 ساعت دیگه دولت فدرال دست کم بخشایی از اون ممکنه کاملا خاموش بشه. فرداد، خیلی به نظر ممکن مخاطب ما در ایران این امر خیلی غیر عادی بیاد، به خاطر اینکه با سیاست و اداره کشور در آمریکا ممکنه آشنا نباشن که واقعا دولت تعطیل میشه یا نه. و واقعیت اینه که بله، در ایالات متحده آمریکا در صورتی که سطح استقراض افزایش پیدا نکنه دولت تعطیل میشه. این ربطی به مسئله بودجه دولت نداره، این به میزان بدهی دولت داره که این سقف افزایش پیدا میکنه. اما چالش پیش رو باز هم با ورود آقای دونالد ترامپ مثل که به نظر میرسه پیش از ورود داره شکل خودش رو میگیره. مایک جانسون با تغییری در طرحی که داده بود برای اینکه بتونه دولت رو از تعطیلی نجات بده و چند بار هم در واقع این طرح تغییر کرد، در نهایت اون چیزی که مطرح شد با 174 رأی موافق و 174 در مقابل 234 رأی مخالف تصویب نشد. و در واقع با چنین شرایطی بزرگترین مشکلی که پیش میاد اینه که کارمندان دولت حدود 12 ساعت دیگه اگر طرح جامعی مطرح نشه از حقوق برخوردار نخواهند بود و در عمل اونها به یک وضعیت بحرانی درست در شب‌های سال نو قرار میگیرن. پیش از این تجربه مشابهی هم وجود داشته. در سال 2018 و 2019 هم نزدیک 35 روز دولت آمریکا به دلیل درگیری بین دو حزب در مجلسین آمریکا عملاً تعطیل شد. در این تعطیلی ممکن این سوال پیش بیاد که کجاها تعطیل میشن. قطعاً جایی مثل ارتش و یا مراکز حساس تعطیل نخواهند شد، اما در بخشایی که خدمات به مردم میدن وضعیت بسیار نگران کننده خواهد بود. پیش از این در دوره‌های قبلی یکی از بخشای مهمی که تعطیل شده بخشی هستش که نظارت بر امنیت فرودگاه‌ها موسوم به TSA رو بر عهده داره که این بخش عمده‌اش تعطیل شده و باعث صف‌های طویل و طولانی درست در شب‌های سال نو در آمریکا شده بود. و بخش‌های دیگری مثلا مرکز در واقع بخش پارک‌های ملی و چیزهای از این دست عملاً خدماتشون تعطیل خواهد شد. مشکل دومی هستش که کارمندان دولت ایالات متحده آمریکا در عمل به یک مرخصی بدون حقوق خواهند رفت. یعنی اونها برای این مدتی هم که به زور و به اجبار نمیتونن کار کنن در عمل حقوقی نخواهند گرفت. به همین دلیل که الان نگرانی نه تنها فقط برای دموکرات‌ها که الان دولت در روزهای پایانی در دست اونها وجود داره، بلکه برای خود جمهوری‌خواهان هم وجود داشته. 38 جمهوری‌خواه رأی مثبت داده بودن، رأی منفی دادن به طرحی که دونالد ترامپ داده بود و 2 دموکرات هم رأی مثبت داده بودن. این تغییرات به نظر میاد موجب حتی نگرانی هاست و به نظر میاد که چالش‌های پیش رو در سال آینده افزایش خواهد داد. اما طرح پیشنهادی ترامپ چه بوده؟ ترامپ نظرش بر این بوده که تا ماه مارس این بودجه در واقع افزایش استقراض انجام بشه، اما 2 شرط مهم دیگر رو گذاشته بودیم که بلایای طبیعی در این محاسبه نشه و نکته دوم این که دیگه سقف مشخصی برای قرض کردن وجود نداشته باشه. و به نظر بسیاری از تحلیلگران میتونه یه امر خطرناک باشه به دلیل اینکه دولت دستش باز خواهد بود برای هر آنچه که میخواد قرض بکنه و نظارتی هم از طرف کنگره برای این قضیه وجود نداشته باشه. اما مشکل بعدی و جالبتر
الان زمزمه‌های حضور ایلان ماسک در این تصمیم گیری است. همونجور که اشاره کردی بسیاری اون رو دولت در واقع عنصر چهارم در دولت میدونن. همراه امروز یک نماینده دموکرات به مزاح و در واقع به تمسخر از ایلان ماسک به عنوان رئیس جمهور آمریکا یاد کرد و گفت رئیس جمهور ماسک تصمیم گیرنده و در واقع این مجری این ایده هستش و دونالد ترامپ نقش معاون اونو داره در این جریان بازی میکنه. با توجه به همچین چیزی باید اینو در نظر داشت که این میتونه یک فرآیند سخت باشه به دلیل اینکه هم تعطیلی دولت در آستانه سال نو و هم این عدم توافق در تصمیم گیری ها در مجلس میتونه خطر بزرگی باشه که چالش های جدیدی رو در سال آینده در آمریکا رقم بزنن. اما مهمتر اینه که ببینیم تا ساعت آینده آیا کارمندان دولت به مرخصی اجباری خواهند رفت یا خیر. ممنونم از تو. همکارم مردوان روزبه از واشنگتن دی سی با ما. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از ایرواین کالیفرنیا به ما پیوست. آقای گوهرزاد تقریبا یه توافق اولیه داشتن، واقعیتش اینه که با چند تا توییت آقای ماسک همه چی کنفعکن شد. درود بر شما. بله درست است که من سخنان آقای اردوان روزبه رو که یک بخشی از سخن کسی رو نقل کرد از کنگره آمریکا که نشون دهنده اینه که بله واقعیت اینه که آقای ایلان ماسک داره همکنون دولت رو میرونه و دولت آینده رو تعیین میکنه، چه کسانی بیا وزیر بشن، چه کسانی چه کار بکنن، در حالی که آمریکا همکنون یک دولت واقعی داره. گرچه ماه آخرش رو طی میکنه و گفته میشه که همیشه رئیس جمهور در ماه آخر کارش مثل یک مرغابی لنگ هستش که اونجا نمیتونه حرکت بکنه، ولی یه واقعیت دولت در دولت نمیتونیم داشته باشیم و باید این مسئله جدی گرفته بشه. و همکنون هم شما میبینید که جمهوری خواهان اون عده‌ای که حاضر نیستن زیر بلیت آقای ماسک و آقای مایک جانسون باشن مخالفت خودشون رو در همراهی با دموکرات‌ها اعلام کردن و این یک مسئله خیلی بزرگ، شاید یکی از خطرهایی است که آینده آقای ترامپ رو تهدید میکنه در مسائل گوناگون. ولی خب انصافاً هم آیا این حق دولت جدید نیستش که یک برگ سفیدی در دست داشته باشه تا اینکه یک بودجه بزرگ با استقراض بالا برای 2 سال آینده همون اول کار که داره میاد سر کار اسیرش بکنه؟ خب ببینید این همون پیشنهادیه که هنگامی که چند ماه پیش داده شد همین جمهوری خواهان و بیز آقای ترامپ اعلام کردن که این یک هدیه بوده به دموکرات‌ها برای انتخابات آینده. اگر این هدیه بوده به دموکرات‌ها برای انتخابات آینده، اون دفعه پیش که اومدن و بودجه رو تصویب کردن، خب الان چرا خودش اون رو عوض کرده و خود ترامپ مخالفت کرد با اون طرح 2 حزبی که میتونست پیش بره و طرح خودش رو داد. مسئله این هستش که دولت جدید، داستانی که اینجا مطرحه اینه که اون چه که امروز تصویب میشه تا ماه مارس است، یعنی اینکه آقای ترامپ بخش بزرگی از این دوران رو رئیس جمهور خواهد بود و برای همین میخواد اون شکلی که خودش میخواد این قافله رو پیش ببره و مسئله بودجه جدا از این که همکنون از جلوگیری میکنه از تعطیلی دولت، مسئله است که آینده آمریکا رو تأمین میکنه برای اون ماه 20 ژانویه تا 20 مارس. این خیلی پر اهمیت خواهد بود. این نقشی که آقای ترامپ داره آقای ماسک داره بازی میکنه رو در دولت دوم آقای ترامپ چطور میبینید؟ به نظر میرسه که تا اندازه زیادی شاید متأثر از خاویر میلی در آرژانتین واقعا به دنبال قلقم کردن تمام بخشایی است که به گمان او دارن هزینه‌های بیخودی رو متحمل دولت میکنن. گفته شده که به هزینه ها مربوطه، ولی آقای ایلان ماسک بیشتر از این آقای ترامپ بیزینسمنه، یعنی به سود خودش کار میکنه. میخوان اون بخشی رو از مسئله ای رو که مطرح شده برای اون پروژه 2025 اینها رو به وسیله نه آقای ترامپ بلکه به وسیله آقای ایلان ماسک و همکارشون به وجود بیارن.
حذف برخی از کارهایی که دولت میتونه انجام بده و هزینه براش بکنه، اینها دولت آمریکا رو، قدرت آمریکا رو کم میکنه. هرگز اون چیزی که آقای ترامپ به قول داده که Make America Great Again رخ نخواهد داد با این طرحهایی که آقای ایلان ماسک میزه. یادمون باشه آقای ماسک از روزی که ترامپ انتخاب شد و خودش وارد این جریان شد، یک دفعه دیدیم که سهام کارخانه‌ها رفت بالا، این تسلا و اینا قیمتشون عوض شد و یک سود سرشار بود. دموکرات‌ها الان مشکلشون اینه که این کاری که ایلان ماسک میکنه فقط سود سرشار به میلیونرهاست. مردم عادی چه خواهند شد؟ مردم عادی که رفتن به همین آقای ترامپ رأی دادن، یعنی برای صف تخم مرغ و بنزین رأی دادن، حالا باید چی کار بکنن؟ اینجاست که یه مقدار دوگانگی بین جمهوری خواهان در مجلس و جمهوری خواهان در حزب و جمهوری خواهانی که پیرو آقای ترامپ هستن و در کابینه خواهند بود به وجود آمده. شما درست میگید، باید یه برگ سفید داشته باشه که میخواد چیکار کنه، ولی پیرو قوانین و در راستای قوانین موجود دولت آمریکا در چند چیز عوض نمیشه سیستمش. یکی مسئله سیاست خارجیه، یکی مسئله مالی هزینه کردن هاشه، در امور بزرگ مثل امور دفاعی و مسائل مردم. این چیزی که الان اینا میخوان حذف بکنن و میگن که مثلا باید حذف، گام نخست برای حذف بسیاری از بودجه ها مثل مسئله سوشال سکیوریتی و بیمه های درمانی میتونه باشه. ولی واقعا یک تصمیم جدی هم لازم داره این کاهش هزینه‌ها. اینطور نیست برای اینکه دولت‌ها پشت سر دولت‌ها، از دموکرات‌ها جمهوری‌خواه، خیلی فکر می‌کنن جمهوری‌خواه کمتر چنین کنه، ولی جمهوری‌خواها هم همینطور استقراض آمریکا رو به حدی رسوندن که واقعا همه رو نگران کرده. درست می‌فرمایید. آمریکا بدهکارترین کشور دموکراتیک دنیاست همکنون. بیشترین بدهکاریش رو هم به چین داره. ولی این به قول شما درست هم اشاره کردین، از زمان یک دموکرات یا یک جمهوری خواه دست کم آغاز نشده. به تا جایی که سن ما نشون میده، و البته سن ما که میگم یعنی سن من، حواسم هست که شما سنتون کمتره، بسیار هم کمتره، از 40 سال گذشته دست کم از دوران آقای ریگان این مسائل همینطوری رشد کرده. دموکرات جمهوری خواه نداره، ولی هر کدوم به بهانه‌ای قرض کردن و در برابر قرض بزرگی زمانی میگفتن عربستان سعودی بیشترین وام رو به ایران داده، همکنون چین بیشترین طلبکار دولت آمریکاست و آمریکا به راحتی نخواهد تونست این مسئله رو حل کنه با قرض گرفتن. ولی آیا این قرض نگرفتن میتونه مشکلشون رو حل کنه؟ نه. آمریکا که ادعا میکنه یک کشور برای رویاهای انسان هاست، اینجا رو باز میذاره، ولی میبینیم که بودجه جنگ و مسائل نفوذش در مناطق جهان برداشته نمیشه. یعنی آمریکا بزرگترین بودجه نظامی رو داره. این بزرگترین بودجه نظامی تا اندازه زیادی مشکلزا هست. چرا نیاز به این بودجه زیادی داره؟ اینجا هاست که میتونن یه مقدار قطع بکنن یا به قول خودشون کات باجت بکنن و بتونن پیش ببرن مسائل رو. ولی اینا تلاششون این است که از مسئله زیست محیطی کم کنن، تلاششون این است که به مسائلی نگاه کنن که جامعه آمریکایی به اون نگاه میکنه. مثلا با همین الان مسئله فاجعه های طبیعی، خب کالیفرنیا روبرو هست با مسئله آتش سوزی ها و آقای ترامپ و دولت آیندهش با مخالفتی که با آقای گاوین نیوسام داره در این راستا حرکت میکنه که اصلا بودجه هایی که اینا میخوان رو بهشون نده. و میبینیم که آقای گاوین نیوسام و دادستان کل ایالت کالیفرنیا آقای راب بونتا رفتن به سوی این که از مجلس کالیفرنیا یه بودجه 36 میلیونی بگیرن برای اینکه بتونن در دوران سال 2025 آقای ترامپ رو سو کنن، ببرن دادگاه و هزینه‌های دادگاه رو بپردازن. از همکنون مشخصه که جنگ بین دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان چگونه به ایالت‌های مختلف در زمینه بودجه خواهد کشید. ممنونم. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین. مجله فوربس در گزارشی درباره گسترش استفاده از اینترنت استرالینک در ایران نوشته جمهوری اسلامی در این زمینه امکان سانسور نداره. فوربس نوشته در حال حاضر حدود 20,000 نفر در ایران به اینترنت پرسرعت استرالینک دسترسی دارند. این نشریه به نمونه‌هایی از چگونگی خرید تجهیزات ارتباطی ماهواره‌ای و دسترسی به اینترنت بدون سانسور در ایران پرداخته.
مهدی یحیی نژاد، کارشناس فناوری اینترنت از لس آنجلس به ما پیوست. آقای یحیی نژاد، میدونم که خود شما هم نقش بسیار بزرگی بازی کردید در رسوندن استارلینک ها به ایران، ولی الان به حدی گسترده شده که کافی شما در تیک تاک یا اینستاگرام برید چند دقیقه‌ای مرور بکنید، میبینید که کلی از این دلال ها در شهرهای مختلف ایران دارن استارلینک رو عرضه میکنن. واقعا به نظر میسه که در زمینه این اینترنت آزاد ماهواره‌ای برای جمهوری اسلامی غول از چراغ فرار کرده. کاملا درسته. الان مثل خرید پیتزا شده که شما میتونید سفارش بدید و در عرض شاید زودتر از پیتزا به خونتون برسه و این امکانو برای خیلی بالاخره در اختیار خیلی گذاشته که بتونن، اگر البته بتونن پولش رو بدن و هزینه هاش رو بدن، به اینترنت راحت وصل بشن دیگه، سانسور حکومتی رو کاملا دور بزنن و مشکلی از این بابت نداشته باشن. واقعا این امکانی بود که شاید 10 سال پیش ما اصلا نمیتونستیم تصور کنیم که به این سرعت به فراهم بشه. صحبتش بود واقعا 10-15 سال پیش، ولی فکر می‌کردیم که شاید 1-2 دهه، حداقل 2 دهه فاصله داریم با این مسئله، ولی الان می‌بینی که اومده و در دنیا داره فراگیر میشه، در ایران هم خیلی با سرعت بالایی داره فراگیر میشه و اتفاق خیلی فرخنده است. آقای یحیی نژاد، در ایران که هزینه شارژ ماهانه نداره، درست میگم؟ فقط خود ترمینال رو باید بخرن؟ نه متاسفانه هزینه ماهانه داره و من فکر کنم کمترین هزینه‌ای که میتونن بدن حدود $70 هست ماهانه. برای همین برای خیلی از کسانی که در ایران هستن متاسفانه هزینه بالاییه، مگر اینکه کسانی هستن که در مجتمع‌ها زندگی میکنن که بتونن این رو با هم دیگه به اشتراک بذارن و هزینه‌اش رو با هم پرداخت کنن، یا بعضی از شرکت‌ها چطور است؟ چون اول یادم حرف از این میزدن که این رو آزاد به ایران برسونن و خود اگه واقعا پرداختی وجود داره، چطور بحث تحریم ها، چطور پرداخت به آمریکا خیلی پیچیدگی‌های زیادی به نظر میرسه باید ایجاد بکنه. در این زمینه آمریکا تحریم رو اعمال نمیکنه، یعنی اجازه میده که مردم استفاده کنن و هزینه‌هاش هم پرداخت بکنن. البته پرداختش راحت نیست، چون که بالاخره در ایران کریدیت کارت وجود نداره و مجبورن که مردم از روش‌های مختلف، های استفاده از کریپتوکارنسی یا استفاده از کسانی که دوستانی که در خارج از ایران دارن این پرداخت‌ها رو انجام بدن و این مسئله رو یه مقدار پیچیده میکنه و یه بخشی که واقعا باید روش کار بشه و آسان‌تر بشه برای کسانی که در ایران هستن. حالا اول که تعداد انگشت شماری ترمینال در ایران بود، 2 نگرانی وجود داشت. یکی اینکه خب واقعا چقدر تاثیر عملی خواهد داشت در صورت یک سانسور گسترده اینترنت، و 2 رهگیری اونها شاید آسان‌تر باشه. الان که حرف از این زده میشه که بالای 20,000 ترمینال در ایران داره استفاده میشه، هم به گمانم رهگیریش دشوارتر خواهد شد و هم در یک شرایط بسیار بسته خفقان احتمالاً اونها از طریق VPN و راههای دیگر میتونن به دیگران هم اینترنت آزاد برسونن. نه؟ بله، میدونید موقعی که مثلا در شرایط اضطراری که خب فیلترینگ شدیدتر میشه، یا حتی اگه یادتون باشه بود 5 سال پیش کاملا اینترنت برای 2 هفته بسته شده بود راهش، اینها میتونن کمک کنن که اطلاعات به بیرون برسه. درسته 20,000 تا دستگاه استارلینک برای کل جمعیت مردم ایران کافی نیست، ولی میتونه کمک کنه که اطلاع رسانی بشه، وضعیت ایران رو دنیای خارج ازش خبردار بشه. برعکسش سخت‌تره، یعنی اینکه در اختیار بقیه قرار دادن یه راههایی روش داره کار میشه، ولی هنوز راههایی نیست که به راحتی این امکان پذیر بشه و بشه بقیه هم از هر دستگاه استارلینک مثلا چند صد نفر استفاده کنن. هنوز این کارا به سادگی نمیتونه انجام بشه متاسفانه. چقدر کوتاه اگر بفرمایید زمان به نظرتون میبره تا اینقدر فراگیر بشه که واقعا جمهوری اسلامی دیگه هیچ کاری نتونه در مقابلش بکنه، مثل تلویزیون‌های ماهواره‌ای؟ من به نظرم نسخه بعدی این تکنولوژی که مستقیم با گوشی‌های موبایل کار میکنه که الان هم اومده، خب در آمریکا داره یکی از شرکت‌های مخابراتی تی موبایل داره این رو ارائه میده. این اگر فراگیر بشه و ارزونتر هم بشه، چون معمولا این چیزا موقعی که فراگیرتر میشن ارزونتر هم میشن در نهایت، این میتونه واقعا دیگه کاملا وضعیت اینترنت در ایران رو عوض بکنه و کاملا از دست جمهوری اسلامی خارجش بکنه. ممنونم. مهدی یحیی نژاد، کارشناس فناوری اینترنت از لس آنجلس با ما.
و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید. فقط اصلاح بکنم که پیشتر بهتون گفتم در بخش دوم 24 امشب گزارش‌های دیگری خواهیم داشت. امشب برنامه دوم 24 پخش نخواهد شد. برنامه هتریک رو داریم تا دقایق دیگه. ممنون از همراهیتون تا هفته بعد. بدرود.